توی ویدیوهای قبلی من تلاش کردم که این یدکش برای 206 بسازم، ولی مشکل اصلیمون این بود که نمیدونستیم چجوری این یدکش رو باید به ماشین وصل کنیم. و از اونجایی که میخوام کارم حرفه‌ای پیش بره، رفتم یه چیزی برای ماشینم خریدم. امروز قرار آنباکسش کنیم و وصلش کنیم روی 206 و بفهمیم که چجوری باید این یدکش رو به این مالبند وصل کنیم. این یه مالبنده، اگه بخوام به زبان عمومی بگم مالبنده، ولی بخوام تخصصی بگم یدکشه، بوکسل بنده. ببخشید. این مالبند ایرانیه 206 فرانسویش هم 10 میلیونه. من با هزینه ارسالش رو 2800 گرفتمش. اصلا ندیدم، من فقط زنگ زدم گفتم بفرستیم برام. پیچ رو پیچ روی شاسی 206 باید بخوره. بچه آخر این ویدیو میخوام یه ویدیویی که ازم درست کردن رو بهتون نشون بدم، حتما تا آخرش بیاید. این یدکش هم خیلی زودتر از این حرفا باید درست میشد. من گردنم و ستون فقراتم و کتفم ستاشون با هم دیگه گرفت، نتونستم. اوه یه بسته است که داخلش یه قلمبه‌ایه. اوه این مال برقشه؟ چقدر باحال. این مال برقشه. میتونیم برای راهنمای یدکش و چراغ خطر یدکش برق ببریم. چیه؟ دلت نخواد. خب این اونجاییه که تریلی باید بسته بشه. یه قلمبه‌ای میاد روش که اون قلمبه‌ای رو من نتونستم پیدا کنم. اون قلمبه‌ای همونه که وصل میشه به یدکش. اینم به شاسی ماشینه. یه بسته هم پیچ و مهره است. و اینم از شاسی کاری که میخوره زیر اتاق ماشین. البته باید منجیت‌های اگزوز رو در بیاریم و وصلش کنیم. حقیقتا فکر نمی‌کردم انقدر قوی باشه. میگم چیزی مسخره است، فقط دکوریه، ولی واقعا میشه بهش وصل کرد. دقیقاً اینم میخوره اینجا و حتی جای رگلاژ داره. چه جالب. میتونی اینجوری بالا پایینش کنی. خیلی حال کردم. من برم زیر ماشین ببینم چیکار باید بکنم. یه خورده وزنش هم بالاه. اینجا که هیچی نیست. من اول اگزوزو در میارم. نکنه باید سپر رو ببریم. ناموسن من سپر نمیبرم. اگه نتونم میبرم یکی بدم نصبش کنه، چون با این گردانی که من دارم فکر نکنم. خب ببینم اصلا کجا باید وصل شه. نکنه باید سپر بریده شه. خب چیزی که هست، ما باید این دوتا رو باز کنیم. این و این یکی که مال سپره. این فلزی که میبینید باید بره پشت اینجا، پشت این سپره. تا اینجاش دقیقا نمیدونم که سپر باید بریده بشه یا نه، ولی فکر نکنم بریده نشه. حرفه‌ایه که قطعا بریده نمیشه. یه چیز فابریکه دیگه. فابریک تو این آپشن میتونستی رو ماشین داشته باشی. قطعا بریدن توش نیست. بعد جالبه این سوراخاش هم دیدید یا نه. این زیر دوتا داره، اون برم دوتا داره. خب این از این، اینم از این. خب فقط مونده اگزوز که اگزوزو من واقعا خب این ببره توی اینجا. انگار واقعا باید اگزوز در بیاد. منجید به این سفتی تو عمرم ندیده بودم. خب منجید تو میندازی خودش ول میشه. این چرا کنده نمیشه حالا؟ خب این از یه منجید. فکر کنم اگزوز دیگه باز. بذار اول چیز کنم. جمهورش اول باز کنم، حالا به کارمون میاد. 2-3 کیلومتر ازمون دور شد. اینا چی ان؟ ما دو تا مهره داریم، دو تا پیچ بلند. خب که احتمالاً اینا مال اینجان. خب بعد این یعنی اینجا میخوره. اینا که 4 تایی هم فکر کنم. آره این 4 تایی‌ها روی این هم و احتمالاً اونجا ما زیر مهره نداریم. دقیقاً این همینه. یه همچین چیزیه و این پایه هم که گذاشتم برای اینکه نچرخه بتونی مهرهاشو فیکس کنیم. بعد ببندیمش. آها چجوریه حالا این؟ خب من یه دونهشو اینجوری گذاشتم. امیدوارم که همین باشه. البته نه، اینجوری که نگرش نمیداره. برای داخل. اسمم باید بره داخل. اگه رفت افتاد چی؟ این قشنگ الان روبروی اینجاست. اگه نگاه کنید این همون پیچی که ما کردیم. یه دونه چسب اگه بزنیم قشنگ راحت سر جاش وای میسه و نگهش میداره. یه دونه بعد برای اینجا و دو تا هم برای اون ور بعد اوکی کنیم. قسمت تختیش میره اینجا داخل. چقدر جالبه. بعد این میره نیافته تو. یعنی اگه افتاد تو تمام. علی میگفت باتری سازی که کمرش پیدا نشه باتری ساز نیست. تو هیته باتری سازان. ما یه پیچ اینجا ببندیم حله. فکر کنم این چیزایی که داریم باشه فنری‌ها دقیقاً برای همینه که باز نشه به مرور. شلش پیچش باید می‌بستیم. من یکی رو نبستم. جان یکم بس شد. ولی چقدر شاسی ماشین قوی میشه. این پروفیل پشتشه 6/3 فکر کنم. حالا باید بلندش کنیم تا بره پیچ دومش هم ببریم.
یکم هم مرکز نیستن این. شد سخت‌ترین کار زندگیم بود. این سوراخ‌ها هم مرکز نمی‌شدن، گردنم درد می‌کرد، زورم باید می‌زدم، سوراخش هم پیدا هم نمی‌شد. 1 ساعت سر این موندیم، ولی خب این الان دیگه اوکی شد. حالا باید اینو ببندیم و الان بیشترین سوالم اینه که چون من فردا احتمالاً برم تهران، اگه بتونم یه رویشو پیدا کنم اتوماتیک اینجوری چف میشه، بعد حالا یه گیره داره باید بازش کنی که در بیاد. اون دیگه اساسیه. دو تا حالت هم برام گذاشته، یکی روی این پیچ سوراخه، یکی روی این سوراخه. ولی فکر کنم ما باید رو این ببندیم. چند تا از این پیچ‌ها هم داریم که مال اون چراغ است، مال چیز هستین، مال قسمت برقشه. من اینو میذارم، باحاله، حس حرفه‌ای بودن داره. حالا اینو نمیدونم رو کدوم حالتات ببندیم، ولی خب این حس کنم منطقی تره، چون ما الان یدکش دست خودمونه، میتونیم هر جوری که میخوایم بسازیمش. یه تست مقاومت بریم. دقیقاً این اگه بتونه وزن منو تحمل کنه قطعا تحمل میکنه. عجب چیزی شد، حال میده. ورق و اگزوز رو باید ببندیم، یادم رفت. با توضیحات بیشتر این قسمت رو باید وصل کنیم و مشتری خوبمون از شهرستان تجربه بردن برای نصب مالبند. قدیمی ها میگفتن مالبند، جدیدا میگن بوکسل بند. قدیمی ها میگفتن فراویل، جدیدا میگن فلای ویل. قدیمی ها میگفتن دف، جدیدا میگن دیفرانسیل. خب اینا از قسمت سوکتش که باید حالا بقیه قطعاتش رو پیدا کنم. حالا بحثی که هست، یه فاصله باید داشته باشه این بوکسل بندمون، این چیزمون، یدکشمون از ماشین. چرا؟ چون وقتی که میچرخه، یعنی فرمون میگیری، باید حواسمون به این باشه این گوشه نخوره به سپر. خب پس به خاطر همین این باید دورتر باشه، یعنی اینجا مثلا ممکنه باید باشه. بعد اینو تراز مرازش کنیم و یه دونه رابط بیاد روی اینجا که اونو ما نداریم فعلا که بخوره اینجا رو. چیکار باید بکنیم؟ این دوتا همون دوتا چرخی بودن که چیزشون کردیم، ما بادشون کردیم، دوتاشون پنچر شدن. ببین ما یه همچین فرمونی باید بگیریم. خب این تا اینجا باید بچرخه. الان طولش مشخص شد دیگه، قشنگ طول اون رابطه که میخواد بخوره به اون مالبنده قشنگ مشخص شد. این همچین فاصله ای داره که حالا ما یه خورده دیگه مثلا بهش فرمون بدیم، مثلا یه جا گیر کنه یا هر چی، یه انقدر میخواد فرمون بگیره که باید سپر رو لحاظ کنیم. یه نکته دیگه هم که جالب شد، الان من فهمیدم اون رابطی که میخوایم بگیریم و از این گوشه نباید بگیریم، از اینجا باید بگیریم، این شکلی باشه که بازم به اون راه پیچش بده سر جایی که میخوایم بشینیم. از اینجا اگه باشه بازم به سپر نمیگیره، ولی اگه اینجا ببریم میخورده به سپر. از اینجا باید بگیریم. این از این همون خریدن اون چیزه. حالا امروز چه کارایی میتونیم انجام بدیم؟ امروز کارهایی که میتونیم انجام بدیم اینه که یه سطح شیبدار براش درست کنیم، برای قسمت عقبش یه سطح شیبدار انقدی کوچولو درست کنیم که لولایی باشه، یا حالا باز و بس بشه، حالا مثلا اینجوری چف بشه اینجا و کفش رو اوکی کنیم. مثلا میگم جکش رو درست کنیم، جکش هم باید پیچ و مهره‌ای باشه، اینجوری بچرخونیم، اینجوری بالا پایین بشه که چف بشه روی ماشین. تا اون قسمت جلویش مشخص نشه جک رو نمیدونیم کجا باید بذاریم، چون جک باید کنار اون بوکسل بنده باشه. مثلا برام آهن بخرم یه سطح شیبدار براش درست کنیم، مونده بودیم لولایی باشه یا اینکه جدا بشه. ولی چیزی فهمیدم، اگه یه جک اون جلو بذاریم اینجوری هندلی بتابونیمش، بعد دیگه این بیاد پایین، خودش میشه سطح شیبدار. یعنی یه جک اونجا داریم اینجوری میتابونیمش، اینجوری میشه، بعد میاریمش داخل موتور رو، بعد اینجوری جک رو میاریم پایین، اینجوری میاد پایین و کوب میشه به ماشین. مثلا دیگه رمپ هم نمیخواد دیگه. دوباره مثلا رسیدیم اینجا، حالا اینا رو می‌بینیم من اینجوری انجام دادم. قسمت بعدی همین کارو دارم انجام میدم که اینو باز و بسته کنیم. پس دیگه چی، فقط چیز میخواد، برای کفش آهن میخواد که من اگه بخوام آهن بذارم بهتره که کلا کفشو آهن کنیم، چون حس می‌کنم برای بعدن هم اگه بخواد مثلا آدم وسیله چیزی ببره این خوبه. چه می‌دونم جنسی چیزی خریدیم میتونیم بچینیم توش، باحال میشه، جالبیه. پس بهتره کلا کفشو ورق بندازیم که اگه بخوایم این کارو بکنیم. بازم پروفیل می‌خوایم، از این پروفیل طولیه دو تا دیگه هم باید بذاریم که اینجوری ورق بندازیم کفش، اینجوری کفش قوس بر نداره، بدون ورق بزرگ می‌خوره کفش. و من فردا دارم میرم تهران اون بسته رو بخرم براش. بسته رو که بخریم دیگه کاری نداره، ورقه هم که میندازیم، اونا هم جوشاشو میدیم، جکر هم که درست اون جکر هم نمیشه تا اون رو مشخص نمیشه، همین رنگش میکنیم، بسش میکنیم، میریم موتور چهارچرخه میاد. تموم شد اصلا انگار ویدیو. یه شاخه آهن چیز میخوام، 2 در 2 میخوام. حالا ورقی که برای اینجاست چند در چند باید بشه؟ 133 مثلا ما 134 فکر نکنم یه همچین ورقی با این ابعاد باشه. 134 در 2 هست. ببین ما
ورق 1:2 داریم با 1.25 در 2.5. اون 1.25 در 2.5 رو بعد بخریم کوتاهش کنیم بذاریمش کف اینجا. میتونیم هم کفش چوب بذاریم ولی خب چوب انقدر نداریم واقعا و چوب خراب میشه به مرور. ولی خب مزیت‌های بهتری داره دیگه. صدا نمیده، قوس ور نمیداره، مثل آهن فرو نمیره، خراب نمیشه. من چند ولی آتیش میگیره، جر میخوریم. بریم اینا رو بخریم بیاریم. یه پروفیل 2x2 یه دونه 3x3 خریدم. مجموعش شد 600,000 تومان. 1.5 در 2.5 2.25 فکر کنم. قیمتش میشد 1.900. یعنی کف اونجا 1,900,000 میشد فقط یه ورق ما بخوام بندازیم که فعلا نگرفتم. گفتم بذار قشنگ همه چی مشخص بشه، اندازه‌ها در بیاد بعد. حالا ما باید اینجا رو این وسط رو فکر کنم به 3 قسمت تبدیل کنیم، درسته؟ که 2 تا پروفیل بینش بیاد باید به 3 قسمت تقسیم بشه. 77 تقسیم بر 3 میشه چقدر؟ فکر کنم عدد خیلی ساده ای باشه. 25 تا. این یه 25 تا، اینم یه 25 تا دیگه. خب حالا پروفیل که داخلش می‌خوایم 194 تا. چقدر زیاد بریدیم. چقدر باحال شد کفش، قشنگ دیگه هر چی ورق بذاریم و ورق بذاریم اوکیه. فقط خورده این دفعه کوتاه شد. 3 تا 25 تا هم اینجا بگیرم و جوشش بدم. راستی دستگیرش جدید خریدم بچه‌ها. با اینکه کابلش باریک‌تر و انبارش کوچولوتره ولی راحت‌تر جوش دادم باهاش. تبلیغ کن یکم. حالا که جوشکاری تموم شد موقع پرداختکاریه. این قبل از پرداختکاریه، اینم بعد از پرداختکاریه که البته انقدر سابیدن آهن خوب نیست چون نازک میکنه جوشو و احتمال بریدنش هست. خود در کل پرداختی همچین کاری میکنه. ولی کاش یدککشمون امروز تموم میشد، میرفتیم رنگش هم میکردیم، میبستیم پشت ماشین تستش میکردیم. ولی زنگ زدم سفارش دادم اون چیزا رو، اون مادگی بوکسل بندو، تا اینکه بریم خونه میخوام اون چیزا رو بهتون نشون بدم. اون انیمیشنی که برای حاجیتون ساخته احتمالاً دیده باشینش، ولی میخوام با هم دیگه بریم ریاکتش بریم. پس بریم خونه ببینیمش. انیمیشنی که میبینید مال چنل مومنتوه که برای من درست کردم، برای بقیه هم درست کردم. میخوایم با هم دیگه ببینیمش. بچه‌ها گفتن اینو ببین، ریاکتش هم برو. گفتم چشم. سلام بچه‌ها، امروز یه آردی داریم. منم. سلام بچه‌ها، امروز می‌خوایم کاپوت آردی رو عوض کنیم. توی آردی رو نگاه کن، اون پشت سوپر شارژر چقدر گنده است، جفت چرخ هم داره. زنجیرمو انداخته و اینکه رنگ لباسام عوض میشه. دقت کردم این قضیه که من لباسام این رنگش عوض میشه. نمیدونم حالا شاید همه اینجوریه. سلام بچه‌ها، امروز می‌خوایم یه آردی رو یه هلیکوپتر جنگی کنیم. سلام بچه‌ها، امروز می‌خوایم آردی رو تبدیل به یه F-16 آمریکایی کنیم. زئوس سر صدا نکن. اولش که از کارخونه اومدم بیرون همه چیز قشنگ بود. داشتم دنیا رو میدیدم. روی آسفالت برای خودم گاز میدادم. از همه چیزایی که سالم بودن لذت میبردم. همه بدنم سالم. نگاه، همه بدنم سالم بود. حس میکردم بهترین آردی دنیا. تا وقتی که اون موجود خبیث با اون عینک دودیش اومد توی موجود خبیث با عینک دودیش. نگاه کن، این منم، این مغز منه. الان در حال حاضر انقدر دارکه، این خیلی دارکه. زندگی با همه چیزو ازم گرفت. هر روز که بیدار میشد به فکر این میافتاد که چه جوری منو شکنجه کنه. هر روز با یه ایده جدید میومد و افکار سادیسمیشو روی من اجرا میکرد. وای خیلی اصلا دمتون گرم واقعا. اون روی قضیه رو از دید آردی اومدن این چیزا رو درست کردن ویدیو رو. ولی خداییش من انقدر خشن نبودم با این ماشین. ترسناکترین موجودیه که توی زندگیم دیدم. یه روز از خواب بیدار میشد دستامو قطع میکرد. همه یه دردشو توی بدنم احساس. اینا رو حتی رعایت کردن، اینستاگرام و یوتیوبمون. بعد این چیزا که داریم، این شبکه چی بود؟ توری عقبه و مال محافظ شیشه
و این رینگه که روی سقف بود بعد دو رنگ بودنش، اینجاش مثلا یشمی بود، این گلگیره که ما درست کردیم مشکی بود. فقط من چرا وحشتناکم، چرا باریک پام. خداییش مومنتو اومد انیمیشن چیزو درست کرد، کومان رو درست کرد، خیلی کومان چهرهش با جزئیات بود. اونا هم داشتن آدم می‌خوردن، اونم کلا وحشتناکه، ولی من خیلی وحشتناک‌ترم. بعد برام 2 تا دست می‌داشت. تیپو نگاه تیشرت، ولی انقدر من خوشایگل نیستم. عینک دیدی صورتمو یه دردشو توی بدنم احساس می‌کردم. بعد برام 2 تا دست می‌داشت. صورتمو برید و به جاش یه دماغ بزرگ برام گذاشت. تقریبا 600 تا اگزوز کرد تو اینجا رو دیدید؟ تقریبا 600 تا اگزوز کرد تو وای اینو من ندیده بودم. این چیه؟ جفت چرخش رو نگاه کن. این چیزا رو هم دیفیوزر رو هم درست کردن بچه‌ها که گذاشتیم رو سقفش. به من توپ و تفنگ بس کرد و ازم تفنگای آردی هم اینجاست. منو برد جنگ زیر آب بین ابرا. نگاه کن کفتر جلوش بستم، گاردش اینجا داره، تفنگ هم هست، زیرش هم جت بستم. اینا هم ایده های خوبی بود آدمتون گرم. اینا رو مثلا من به فکرم نرسیده بود که مثلا زیرش از این بالا بذارم، ولی برای پیکانه به ذهنم رسیده بود که اینجوری دو تا بالا بزرگ براش درست کنم از درش زده باشه بیرون. ابرا منی که عاشق آسفالت بودم و فقط از توی خاکی میپرد، تمام دود و سنگ و ریگا رفت توی ریه‌ها. چقدر اومدین بررسی کردید که مثلا همه ویدیوهای منو دیدید که من رفتم مثلا تو خاک و اینا بدون فیلتر هوا، اینم مثلا توش لحاظ کردن که خاک و اینا رفت توی ریگه ها، مثلا من فیلتر هوا نمیذاشتم برای آردی. حالا این تونستم راه برم. من هر روز در حال زجر کشیدن بودم، دیگه نمیتونستم ادامه بدم تا اینکه اون روز از راه رسید. سلام بچه‌ها، خیلی ممنونم که اومدید تا ویدیوی منو ببینید و اون خاک تو سرایی که ریاکت میکنن و دوست دارم از گردن بگیرمشون و خفشون کنم و براشون اگزوز بذارم و گلگیرشون رو عوض کنم و نگاه نمیکنید. داشتم میگفتم امروز پایان کارمون با آردیه، وقتشه که به پایان برسه این دفتر و بریم سراغ این پیکان. پیکانه رو یا خدا پیکانه داره میلرزه. الان باید آقا این نکته در مورد پیکانه من بهتون بگم. من اینا رو خیلی حال کردم، اینا رو اینجا گذاشتید نوشته های چیز، این که مثلا دقت کردید به جزئیات که البته دقت کردید مثلا. الان باید همه چیزای روی این آردیه رو باز کنیم. چقدر دارم آردیه کو یادم رفته بود این FT221 که تانک پرواز کنه پشت تک بنداز قبلا آردی بوده. شمشیراشو دیدید؟ شمشیرا رو 2 تا شمشیر داره، اینم 2 تا دست اینجوری داره مثل اسپایدرمن بود اون مشیه. اسپایدرمن چی بود؟ چه شخصیتی بود؟ چراغاش، توپ و بالگرد و اینم که اگزوزاشه دیگه. یادم رفته بود این FT221 که تانک پرواز کنه پشت تک بنداز قبلا آردی بوده. بریم بازش کنیم. حالا دیگه من آزاد شده بودم. من به چیزی که میخواستم رسیدم. بالاخره میتونم نفس آزاد بکشم. دقیقا همونجا بود که چیز کردیم، لوازم آردی رو باز کردیم و ما آردی یک ما رفت پارکینگ و خوابید و این داستانا هم شکلی شد. اینجاش هم بخیه‌ای شده بود دقیقا. حالا وقت انتقام. اینجاش خوبه. سلام بچه ها، این بنیامین. امروز میخوایم دستشو با یه تایر عوض کنیم. وای سلام. کفشای سفید من رو نگاه کن. عینک دیدی؟ یا خدا. من آردیم، اینم بنیامینمه. امروز میخوایم مکعب مربعش کنیم تا بتونیم روش. اینا چیه؟ چیه اینا اینجا؟ امروز میخوایم مکعب مربعش کنیم تا بتونیم روش بشینیم. سلام بچه ها، این بنیامین بود. امروز میخوایم چشماشو با چراغ BMW عوض کنیم. خیلی ترسناک بود، خیلی ترسناک بود. خداییش آخرش این بلا رو با من در آورد. ولی کاش تصادفای آردی توش بود که آردی زدیم به پیکان و داغون شد. فکر کنم این انیمیشن زمانی شروع کردن که مثلا ما هنوز یه اتفاق نیفتاده بود، نزدیم چیز کرده باشیم. بریم آیا همه مدل آدمی رو میشه کوروش و چیز و ایمانو چقدر خوب درست کردن. نه امروز میفهمیم. بفرمایید. بچه ها من چند وقت پیش داشتم توی نمیدونم کومان به این ریاکت رفت یا نه. خود کوروش با هم دیگه در ارتباط هستیم، ولی کومان رو نگاه خیلی باحال درست کردن. فکر کنم 2 تا درست کردن. نمیدونم اینجا یه آدمو میارن میخورن. برید نگاه کن اینجا چیز اینجاست. اینا مومنتو استودیو
باحال کارشون. رو قبل از اینکه چیز کنن انقدر معروف بشن من نگاه می‌کردم زمانی که ویوهاشون مثلا 10 تا بود 20 تا بود خدای خوب شروع کرده بودم. نمیدونم از کی شروع کردن ولی خلاصه که امروز نتونستیم این چیزا رو کامل کنیم. فردا دارم میرم تهران، همین الان ماشین دارم دم میشورم. برم تهران اون چیزا رو بگیرم، بوکسل بنده رو بگیرم، بیام مشغولشیم و تمومش کنیم و رنگش هم سفید بزنم. آره خلاصه که مرسی که تا اینجا اومدین. گفتم اینم براتون ببینم، حالا کسایی که ندیدن ببینن توی چنل چه موجود خبیثی هستن و فلان. بچهای مومنتو هم دمتون گرم، باحال بود، خدای شوخی بود. حالا مثلا بعضی اومدن بودن هیت داده بودن که مثلا چرا اینجوری می‌کنی فلان، ولی خب شوخی داشتم می‌کردم. این شوخیای مجازی این چیزا رو داره دیگه. خلاصه که لایکش کنید، لایکش نکردید کامنت برام بذارید، همه رو لایک می‌کنم. اگه لایک شدید توی کامنت ها قطعا خودم بودم که لایکش کردم، چون کسی دیگه ای نمیره لایک کنه. خودم همه رو می‌کنم لایک می‌کنم. دمتون گرم. و زنگوله چنل رو فعال کنید که یه روز در میون دقیقاً ویدیو براتون میذارم با خبر بشید.